به نام خدا، با عرض سلام خدمت شما دوستان گرامی. آموزش مبانی حسابداری مدیریت رو با درس سوم اون پی میگیریم. ما توی درس سوم میخواییم بریم سراغ یکی از مهمترین مباحث موجود در علم حسابداری، بهای تمام شده و مدیریت اون. دوستان، بهای تمام شده و مدیریت اون یکی از مباحث بسیار پایه‌ای و اساسی توی حسابداری در تمامی زیرشاخه‌های اون که میتونه دیدگاه شما رو نسبت به فرایند تولید، نسبت به هزینه یابی و نسبت به ارزیابی و مدیریت عملکرد راهنمایی بکنه و شما رو هدایت بکنه. پس توی این درس میریم سراغ بهای تمام شده. خیلی از تصمیمات مدیران معمولاً مرتبط با درک هزینه. مدیران میرن سراغ درک هزینه. هزینه ها رو میشناسن تا امکان کنترل براشون فراهم بشه. توی حسابداری مدیریت ما هدفمون تدارک اطلاعات لازمه برای اینکه مدیران بتونن کنترل عملیات مناسبی رو داشته باشن. اگر بخوایم اطلاعات کاملی به مدیران برسونیم تا مدیران بخوان مدیریت مناسب و کنترل عملیات مناسبی داشته باشن، قطعا ما باید بهای تمام شده کالاها رو به صورت دقیق مشخص بکنیم و قبل از شناخت بهای تمام شده اصلا باید خودمون به عنوان حسابدار مدیریت مفهوم هزینه رو بشناسیم به صورت کامل و گزارش‌های تفصیلی مرتبط با هزینه ها رو بشناسیم، بتونیم آماده بکنیم تا اونها رو به مدیران برسونیم تا مدیران بتونن بر اساس اون تصمیم گیری ها، کنترل ها و ارزیابی های خودشون رو انجام بدن. حسابداری مدیریت قبلا هم گفتیم یه فرایند که از مجموعه اقدامات تشکیل میشه. توی این فرایند ما میریم سراغ بررسی و تجزیه و تحلیل اقلام بهای تمام شده که توی فصل دوم هم دیدید دیگه، مخصوصا توی سربار مبانی مختلفی برای محاسباتمون در نظر گرفتیم تا به صورت دقیق تجزیه و تحلیل مناسبی از اقلام بهای تمام شده داشته باشیم و بتونیم انواع هزینه ها رو شناسایی بکنیم و اونها رو به صورت تفصیلی و کامل گزارش بکنیم و ارائه بدیم، در اختیار مدیران قرار بدیم. اصطلاحات و مفاهیم مختلفی توی این علم وجود داره، مثل تصمیم گیری توی حوزه های مختلف، زنجیره ارزش و سایر موارد که ما توی این فصل به اونها میپردازیم و تک تک این اصطلاحات و موارد رو توضیح خواهیم داد. اولین اصطلاحی که باید بریم سراغش هزینه هستش. منظور از هزینه در علم حسابداری متفاوته در زیرشاخه های مختلف. ببینید دوستان، هزینه میتونه به تناسب فضای موضوعی که در اون قرار داره معانی مختلفی رو داشته باشه. معانی مختلفی برای هزینه میتونیم در نظر بگیریم و مخصوصا میتونیم در حسابداری مالی به صورت جداگانه و حسابداری مدیریت و حسابداری بهای تمام شده به صورت جداگانه و مخصوص هزینه رو تعریف بکنیم. حسابداری مالی هزینه رو اینجوری تعریف میکنه، میگه هزینه عبارت است از خروج وجه نقد و دارایی های دیگه از یه واحد انتفاعی یا استهلاک یا مصرف دارایی های موجودمون یا افزایش بدهی های یک واحد و یا ترکیبی از تمامی این اتفاق که در نتیجه اجرای فعالیت های اصلی یا جانبی اون واحده. توی حسابداری مدیریت و حسابداری بهای تمام شده، حسابدارها هزینه رو از دست دادن منابع برای دست پیدا کردن به اهداف و مقاصد مختلف و متنوع میدونن و تعریف میکنن، مثل تولید محصول، تولید خدمات. خیلی از مردم هزینه رو به عنوان مقدار پولی در نظر میگیرن که برای خرید یک کالا و یا خرید یک خدمت باید بپردازن. لذا هزینه میتونه با توجه به فضای موجود و فضای موضوعی معانی مختلفی رو داشته باشه. بعد از شناخت هزینه میتونیم بریم سراغ بهای تمام شده و هزینه رو در برابر بهای تمام شده قرار بدیم تا ببینیم که اینها چه تفاوتی با هم دیگه دارن. توی حسابداری مدیریت منظورمون از بهای تمام شده منابع صرف شده برای به دست آوردن یه منبع دیگه هستش که این منبع جدید منافع متصور آتی یا جاری داره. ما یه منافعی رو برای این منابع در نظر گرفتیم.
منابع از دست رفته رو معمولاً با ارقام ریالی اندازه گیری میکنیم و مثلا میگیم دارایی هامون کاهش پیدا کرده یا بدهی هامون افزایش پیدا کرده برای شرکت. این منابع زمانی که صرف میشن و بهای تمام شده اصطلاحاً به وجود میاد، به قصد چه چیزی منابع صرف میشن و بهای تمام شده به وجود میاد؟ به قصد این که یه محصولی مثلا به وجود میاد در آینده که منافعی رو در حال و آینده خواهد داشت. حالا ما بهای تمام شده رو صرف کردیم، تمام سرمایه گذاری های خودمون رو انجام دادیم تا یه محصول به سوداوری برسه. زمانی که منافعی که انتظار داشتیم از یه محصول به دست ما میرسه، بهای تمام شدهمون تبدیل به هزینه میشه. پس ما هزینه رو هیچ وقت با بهای تمام شده نباید مترادف بدونیم. بهای تمام شده زمانیه که فعلا ما محصولی رو تولید کردیم. یعنی چی؟ یعنی ما هزینه کردیم به اون محصول، ولی اون هزینه این هزینه نیستش. ما دارایی هامون رو تبدیل شکل دادیم. یعنی انگار مثلا دارایی پولی داشتیم، دارایی پولیمونو تغییر دادیم به سمت دارایی کالایی. الان کالا داریم، پول نداریم، کالا داریم. پس این شده بهای تمام شده. زمانی که ما کالایی که تمام شده رو میفروشیم و اون منافع حاصل از کالای فروش رفته به دستمون میرسه، بهای تمام شده تبدیل به هزینه میشه. پس هزینه بهای تمام شده ایه که در برابر درآمدهای یه دوره مالی قرار میگیره و برای کسب اون درآمدها هزینه کرد از دست رفته، مثل هزینه استهلاک دارایی های ثابتمون. توی ادبیات حسابداری مدیریت و مخصوصا در عمل، بعضن واژه های بهای تمام شده و هزینه به عنوان مترادف همدیگه استفاده میشه، که اگر به صورت دقیق در همونطور که توضیح دادم دقت بکنیم، میبینیم که این دوتا با همدیگه مترادف نیستن. مثلا هزینه های تولید همون بهای تمام شده تولیده و به صورت گسترده معمولا میبینید دیگه توی متون مختلف داره استفاده میشه، ولی بهای تمام شده محصول از کارکردهای مهم حسابداری به شمار میاد، چون توی هر مرحله از فرایند تولید هزینه هایی که برای تکمیل محصول تخصیص داده شده اهمیت خاصی دارن. هزینه های تولید یا بهای تمام شده محصول توی شرکت های تولیدی حاصل جمع مواد مستقیم، دستمزد مستقیم و سرباره، و توی این شرکت ها هزینه های دیگه ای هم غیر از این هزینه ها وجود داره که برای رسوندن محصولات تولیدی به مقطع فروش از اونها استفاده میشه. به طور کلی ارزش پولی منابع اقتصادی صرف شده برای دست پیدا کردن به یه محصول یا خدمات جدیدی که انتظار داریم منافع اقتصادی داشته باشه رو ما معمولاً بها نامگذاری میکنیم، هزینه نامگذاری نمیکنیم، بها نامگذاری میکنیم با کلمه مترادف کاست. ما هر زمانی ارزش پولی منابع اقتصادی مصرف شده برای به دست آوردن یه محصول رو خواستیم بحث بکنیم، از کلمه کاست استفاده میکنیم. این کاست فعلا بها هستش، هزینه نشده. یعنی ما داراییمون رو تغییر شکل دادیم، پول داشتیم، پولمون رو دادیم، مواد اولیه گرفتیم، تبدیل به کالا کردیم. زیانی این وسط انجام نشده. ما پول داشتیم، الان کالا داریم، یا کالا داشتیم، الان پول داریم. اگر ما ارزش پولی منابع اقتصادی صرف شده رو به منظور درآمد در اجرای فعالیت مستمر به منظور کاهش حقوق صاحبان سهام استفاده بکنیم، این فرایند رو فرایند هزینه نامگذاری میکنیم. پس هر زمانی به منظور کسب درآمد در اجرای فعالیت مستمر که منجر به کاهش حقوق صاحبان سهام میشه، از ارزش پولی منابع اقتصادی مصرف شده بحثی به میون بیاد، اصطلاحا فرایند فرایند هزینه یا اکسپنس هستش. هزینه یا اکسپنس. الان دیگه کاست با اکسپنس خیلی فرق داره. کاست بها هستش، ولی اکسپنس هزینه هستش. پس ما میتونیم بگیم که هزینه یا همون منابع مصرف شده برای ایجاد یه دارایی هستش. اگر هزینه رو برای ایجاد یه دارایی در نظر بگیریم، ما به عنوان مخارج یا اکسپندیچر از اون اصطلاح یاد میکنیم.
هر زمانی هزینه برای ایجاد یک دارایی به وجود اومد، اون رو مخارج در نظر میگیریم، اکسپندیچر، که اگه این مخارج بدون منافع آتی باشن، منافع ندارن. ببینید، هزینه رو زمانی که میخواستیم یه محصولی تولید کنیم گفتیم بهای تمام شده است، یا مخارج تولید اون کالا هستش. حالا ما مخارج رو به دست آوردیم، گفتیم زمانی که میخواییم کالا رو بفروشیم، هر زمان فروختیم تبدیل به هزینه میشه. الان اگه این کالا قابل فروش نباشه، یعنی منافع آتی نداشته باشه، اونو هزینه جاری در نظر میگیریم. ولی اگه دارای منافع آتی اقتصادی باشه، به عنوان دارایی سرمایه‌ای نامگذاری میشه. هدفدار بودن، کنترل پذیری، ارادی بودن و داشتن منافع گذشته از ویژگی‌های بارز هزینه‌ها و همچنین هدفدار بودن، قابل کنترل بودن، ارادی بودن و داشتن منافع آتی از ویژگی‌های بارز بهای تمام شده هستش. دقیقاً مشابه یکدیگه دارن تعریف میشن. بهای تمام شده به عنوان دارایی در ترازنامه منعکس میشه، ولی هزینه به عنوان کاهنده درآمد در بخش عملیاتی صورت سود و زیان منعکس میشه. پس بهای تمام شده دارایی، شکل دارایی مون تغییر پیدا کرده، ولی هزینه هامون دیگه، ما اونو فروختیم و الان باید هزینهش رو محاسبه بکنیم که به صورت کاهنده درآمد توی صورت حساب سود و زیان منعکس میشه. یه مورد دیگه هم این وسط به وجود میاد که شاید اون هم با هزینه اشتباه گرفته بشه. شاید در بعضی از موارد اون رو با هزینه مترادف در نظر بگیریم و اون زیان هستش. زیان با هزینه کاملا تفاوت داره. زیان منابعیه که بدون هیچ گونه منفعتی از دست ما رفتن، چه منافع گذشته و چه منافع آتی، بدون اینکه منفعتی داشته باشیم از دست دادیم اون منافع رو. لذا زمانی که ما یه مخارجی، یه هزینه کردی رو انجام دادیم، ولی اون هزینه کرده بدون هیچ گونه منفعتی برای ما تموم شد، اون بهای تمام شده دیگه هیچ گونه منفعتی برای ما نداشت. دیگه اونجا ما هزینه کرد رو نداریم، اونجا ما زیان رو داریم. هزینه ها اون دست از اقلام بهای تمام شده هستن که توی فرایند کسب سود وقوع اونها ضرورت داره، ولی زیان حاصل یه فرایند غیر عادی توی فعالیت های مرتبط با کسب درآمد و سود هستش. هم هزینه ها و هم زیان ها تأثیرات مشابهی روی سود خالص دارن. هر دوتاشون سود ما رو کاهش میدن، ولی اونا رو توی صورت های مالی ما معمولا به صورت جداگانه می نویسیم تا ماهیت اونها آشکار بشه. زیان غیر قابل کنترل، غیر ارادی و بدون هدف و هیچ گونه منافع گذشته یا آتی هستش. پس ما زیانی که با اون مواجه میشیم کاملا غیر قابل کنترله، غیر ارادیه. ما که قطعا نمیخواستیم زیان تحمیل بشه به ما، قطعا غیر ارادی هستش. اگر قابل کنترل بود که ما اجازه نمیدادیم منجر به زیان بشه، ما سعی میکردیم منجر به سوداوری باشه. پس غیر قابل کنترل، البته بعضی جاها مربوط به اشتباهات ما هم هستش، ولی در حالت کلی غیر قابل کنترله و بدون هدف. قطعا هیچ کسی هدفش تحمیل زیان به خودش نیستش و هیچ گونه منافع گذشته یا آتی هم نداره. توی فصل قبل در مورد مخزن هزینه، محرک هزینه و موضوع هزینه بحثمون رو انجام دادیم. اینجا دوباره اونها رو مرور و یکم تکمیلتر هم میکنیم. معمولا هزینه های یه شرکت رو میتونیم در قالب گروه های مشخص و معنیداری دستبندی بکنیم که به این گروه ها معمولا مخزن هزینه گفته میشه. اینا گروه های مشخص و معنیدار دستبندی های هزینه هامون هستن. هزینه ها رو میتونیم به روش های مختلفی دستبندی بکنیم، لذا مخازن هزینه رو هم میتونیم به شیوه های مختلف تعریف بکنیم. ما همونطور که میتونیم هزینه ها رو به طرق مختلفی دستبندی بکنیم، میتونیم مخازن رو هم به شیوه های مختلفی دستبندی بکنیم. مثلا مخزن هزینه رو بر اساس نوع هزینه های موجود توی هر مخزن هزینه، یا بر اساس محل وقوع اون، یا بر اساس مسئولیت پذیری مشخص میکنیم. مثلا اگه بخوایم بر اساس نوع هزینه مشخص بکنیم، میگیم مخزن 1 هزینه های دستمزد، مخزن 2 هزینه های مواد، مخزن 3 دستمزد غیر مستقیم،
مخزن 4 مواد غیر مستقیم، یا اگر مثلا بر اساس محل وقوع باشه میگیم مخزن 1 دایره یا بخش تولیدی 1، مخزن 2 دایره یا بخش تولید یا خط تولید 2، یا بر اساس مسئولیت پذیری هم میتونیم مخازن هزینه معرفی بکنیم. مخازن هزینه ای که توسط مثلا مدیر 1 انجام میشه، توسط مدیر 2 انجام میشه، توسط مدیر 3 انجام میشه. بخش مونتاژ یا بخش مهندسی تولید رو مثلا میتونیم به عنوان مخزن هزینه مجزا در نظر بگیریم، همونطور که گفتیم بر اساس مثلا محل وقوع، بر اساس دایره یا بخش میتونیم بگیم که بخش مونتاژ یا بخش مهندسی مواد یا مهندسی تولید میتونه به عنوان مخزن هزینه باشه. همونطور که توی فصل قبلم توضیح دادیم، هر عاملی که باعث تغییر توی سطح هزینه کل بشه محرک هزینه هستش. محرک هزینه میتونه مالی بر حسب واحد پولی باشه یا غیر مالی باشه. مثلا عامل هزینه توزیع و فروش میتونه تعداد آگهی تبلیغاتی باشه، یا عامل هزینه تولید میتونه تعداد دفعات راه اندازی ماشینالات، هزینه دستمزد مستقیم و غیره باشه. برای شرکت هایی که بر مبنای استراتژی رهبری هزینه رقابت میکنن، مدیریت محرک هزینه کاملا مهم و اساسی هستش. هرچند برای شرکتی که رهبری هزینه ندارن مدیریت محرک‌های هزینه چندان حائز اهمیت نیستش، ولی توجه به محرک‌های هزینه‌های اصلی میتونه مستقیما به موفقیت این شرکت‌ها کمک بکنه. مطلب دیگه‌ای که وجود داره موضوع هزینه هستش. آگاهی مدیران یه مجموعه از هزینه‌های یه موضوع خاص، مثل یه محصول، یه خدمت، ماشین‌آلات یا یه فرایند جدید، برای اینکه تصمیمات آگاهانه اتخاذ بکنن قطعاً موضوع هزینه هستش. هر چیزی که اندازه‌گیری مجزای هزینه اون برای مدیران لازم باشه موضوع هزینه تلقی میشه. معمولاً بخش‌های تولیدی بسته به اینکه تمرکز اصلی مدیریت روی محاسبه هزینه محصوله یا هزینه هر بخش از شرکت، به عنوان مخازن هزینه در نظر گرفته میشه. مفهوم موضوع هزینه یه مفهوم خیلی گسترده‌ایه و انواع مختلف محصولات شرکت، بخش‌ها و مشتریان، تأمین کننده های مواد اولیه، فراهم کننده های خدمات تلفنی و نظایر اونها رو در بر میگیره. هر موردی که بتونیم هزینه رو به اون ردیابی بکنیم و نقش کلیدی توی مدیریت راهبردی شرکت داشته باشه رو میتونیم به عنوان یه موضوع هزینه در نظر بگیریم. توی هر سیستم هزینه یابی اساساً دو تا مرحله اساسی وجود داره در فرایند انباشت و تسهیم هزینه ها. مرحله اول، هزینه ها بر حسب طبقه بندی طبیعی اونها مثل مواد، دستمزد، سوخت، تبلیغات یا حمل و نقل انباشت میشن. پس مرحله اولمون چی داره میگه؟ میگه هزینه ها رو میخوای طبقه بندی بکنی، بر اساس ماهیت اونها طبقه بندی بکن. طبقه بندی مواد چیه؟ خب خود مواد، دستمزد خود دستمزده، سوخت خود سوخته، تبلیغات خود تبلیغاته. دونه به دونه با مبانی مختلف هزینه ها طبقه بندی انجام میشه. توی مرحله دوم، هزینه هایی که ما توی مرحله اول انباشت کردیم به موضوعات مختلف هزینه سرشکم میشه. پس ما در مرحله دوم هزینه های انباشت شده رو به موضوعات مختلف هزینه سرشکم میکنیم. حالا منظورمون از انباشت هزینه چیه؟ منظورمون از انباشت هزینه اینه که شرکت از مجرای یه سیستم حسابداری و به طریق سازمان یافته‌ای اطلاعات مربوط به هزینه ها رو جمع‌آوری میکنه. به عبارت دیگه توی مرحله انباشت هزینه اطلاعات مربوط به انواع مختلف هزینه ها در قالب گروه های همگن تحت عنوان مخزن هزینه انباشت میشه. و تسهیم هزینه هم اصطلاح کلیه که هم ردیابی یا رهگیری هزینه های انباشت شده به موضوع هزینه و هم تخصیص هزینه های انباشت شده به موضوع هزینه رو در بر میگیره. ما توی مثال جامعه فصل قبل هم در مورد تسهیم هزینه بحث کردیم. گفتیم اول ردیابی میکنیم که برای هر کسی چه میزانه، بعد از تعیین نرخ، بعد از ردیابی میریم سراغ تخصیص با استفاده از نرخی که به دست آوردیم. منظور از تسهیم هزینه فرایند تخصیص هزینه ها به مخازن هزینه یا تخصیص هزینه ها از مخازن هزینه به موضوعات هزینه هستش.
هزینه هایی که به موضوع هزینه ردیابی میشه هزینه های مستقیم نامگذاری میشه و هزینه هایی که به موضوع هزینه تخصیص پیدا میکنه هزینه های غیر مستقیم نامیده میشه. تقریبا توی همه سیستم های حسابداری هزینه های واقعی که حاصل جمع هزینه های مستقیم و غیر مستقیم شناسایی و جمع آوری میشه. این نکته رو هم در نظر بگیرید. در مورد هزینه های واقعی، هزینه های واقع شده یا هزینه های تاریخی با هزینه های پیش بینی شده یا بودجه شده کاملا متفاوتن. رقابت جهانی و تلاش های مستمر رقبا برای اینکه هزینه های خودشون رو کاهش بدن باعث میشه که شرکت ها مجبور بشن، الزاماً وادار بشن که همیشه به دنبال کاهش هزینه ها باشن. چون اگر بخوان در عرصه بین الملل، در صحنه رقابتی بین الملل بتونن قد علم بکنن، باید بتونن از نظر قیمتی در فضای رقابتی بمونن، بقا داشته باشن و از نظر قیمتی و بقا از نظر قیمتی منوط بر هزینه های مناسبه، بهای تمام شده مناسبه. شرکت ها برای کاهش هزینه ها روی دو تا عامل تاکید میکنن. تنها میرن سراغ فعالیت هایی که ارزش افزوده ایجاد میکنه. یعنی اون گروه از فعالیت هایی که مشتریان احساس میکنن به ارزش محصولات یا خدماتی که خریداری میکنن اضافه میشه بر اساس ارزش افزوده. و به هنگام انجام فعالیت هایی که باعث افزایش ارزش میشه از عوامل هزینه به صورت کارا استفاده میشه. استفاده کارا از عوامل هزینه انجام میشه. همونطور که گفتیم محرک هزینه عاملیه که روی جمع هزینه ها اثر میذاره. یعنی تغییر در میزان عامل هزینه باعث تغییر روی جمع مبلغ هزینه های مربوط به موضوع هزینه مورد نظر میشه. بعضی از عوامل هزینه مقیاس های مالی مختلفی دارن که توی سیستم های حسابداری مختلف مثل هزینه دستمزد مستقیم مبلغ فروش نشون داده میشه. در حالی که بعضی عوامل هزینه متغیرهای غیر مالی وجود دارند که به صورت تعداد قطعات یک محصول یا مثلا تعداد دفعات تبلیغ به صورت مجزا نشون داده میشه. اگر بخوایم نمونه هایی از عوامل هزینه رو در زنجیره ارزش کارکردهای تجاری بحث بکنیم میتونیم از این مورد سخن به میون بیاریم. اگر بریم سراغ کارکرد سازمانی میتونیم بگیم که تحقیق و توسعه به عنوان یک کارکرد سازمانی مهم و تاثیرگذار میتونه عامل هزینه های تعداد طرحهای تحقیقی رو داشته باشه، ساعت کار صرف شده روی یک طرح رو داشته باشه یا پیچیدگی های فنی طرح رو داشته باشه. پس ما به جای اختصاص یک سربار کامل به وسیله فقط یک مبنا یا یک عامل هزینه توی سیستم‌های سنتی میایم مبانی مختلف رو بست میدیم به قدری که ما دقیق بتونیم بهای تمام شده کارا رو محاسبه بکنیم. توی طراحی محصول، ارائه خدمات و فرایندها، تعداد محصولات توی طراحی، تعداد قطعه هر محصول و تعداد ساعت کار مهندسان ملاکه. توی فرایند تولید، آحاد تولید، هزینه دستمزد مستقیم و تعداد دفعات راه اندازی ماشین‌آلات به عنوان عامل هزینه هستند. در فرایند بازاریابی، تعداد دفعات تبلیغ، تنوع روش‌های تبلیغ به عنوان عامل هزینه هستند. در فرایند توزیع و فروش، تعداد اقلام توزیع شده، تعداد مشتریان و وزن اقلام توزیع شده مهمه. این وزن، وزن نرخی هستش و خدمات بعد از فروش، تعداد تلفن مشتریان جهت درخواست خدمت، تعداد محصولات بازدید شده و مدت زمان صرف شده جهت بازدید و رفع اشکال رو به عنوان عامل هزینه داره. پس ما اگر بخوایم از عوامل هزینه در زنجیره ارزش کارکردهای تجاری یاد بکنیم میتونیم یه چنین توضیحاتی رو به صورت طبقه بندی های مختلف از عوامل هزینه معرفی بکنیم. شناخت مفاهیم هزینه برای مدیران و برای مدیریت هزینه یه امر کاملا حیاتیه و کاملا ضروری هستش و همچنین درک دیدگاه های مختلف نسبت به هزینه ها توی موقعیت های مدیریتی متفاوت هم خیلی مهمه.
برای اینکه این مطالب به سادگی توضیح داده بشه، غالبا از عبارت هزینه‌های متفاوت برای اهداف متفاوت استفاده میشه که به معنی اهمیت کسب شناخت از ویژگی‌های متفاوت هزینه توی موقعیت‌های مدیریتی مختلفه. پس برای مقاصد مختلف تعریف هزینه‌ها ما اصطلاحاً بازه‌ها یا مبانی هزینه‌های متفاوتی رو داریم و تعاریف مختلفی از هزینه رو داریم. بعضی از هزینه ها برای ارزیابی موجودی ها و تعیین سود مفید هستند و ضروری هستند و بعضی ها برای برنامه ریزی، بودجه بندی و کنترل هزینه سودمند هستند. دسته دیگه ای از این هزینه ها برای تصمیمات کوتاه مدت و تصمیمات بلند مدت مفید هستند. مثلا حسابداران مدیریت ممکنه قصد داشته باشن از بهای تمام شده محصول برای قیمت گذاری استفاده بکنن که در این شکل بهای محصول رو هزینه کلیه عوامل موجود توی فرایند ایجاد ارزش تشکیل میده و از اون به عنوان تحقیق و توسعه، طراحی، تولید، بازاریابی، توزیع، خدمات به مشتریان و در نهایت منابع و مبانی مختلف هزینه تعریف میشه. لذا اگر دست حسابدار مدیریت در استفاده از بهای محصول تعیین حاشیه سود یا حاشیه فروش باشه، از بین تمامی عوامل ایجاد ارزش صرفاً عوامل متغیر به عنوان اجزای تشکیل دهنده شناخته میشه. توی حسابداری مالی هم اگه قصد و نیت از بهای محصول گزارشگری طبق استانداردهای حسابداری مالی باشه، اجزای تشکیل دهنده هزینه صرفاً هزینه های عوامل تولید خواهند بود، نه هزینه کلیه عوامل ایجاد ارزش. هزینه ها رو به صورت مختلف ما میتونیم طبقه بندی بکنیم. اولین طبقه بندی، طبقه بندی هزینه ها بر اساس قابلیت ردیابی هستش. یعنی ما بتونیم هزینه ها رو به سادگی ردیابی بکنیم. این هزینه مربوط به کدوم مخزن هزینه، مربوط به کدوم موضوع هزینه هستش و با چه مبنای هزینه ای ثبت شده. طبقه بندی هزینه ها بر اساس رفتار یا گرایش هزینه ها موضوع بعدی هستش. طبقه بندی که بر اساس رفتار هزینه ها هستش، مربوط به مثلا فرایند تولید، فرایند مونتاژ، فرایند رنگ کاری، فرایند بازرسی محصولات، فرایند کنترل کیفی. طبقه بندی هزینه ها بر اساس ارتباط با محصول، چه میزان با محصولات ارتباط دارن، چند درصد در کدوم بخش از فرایند تولید با محصولات ارتباط دارن، میتونه مبنای طبقه بندی باشه. طبقه بندی هزینه ها بر اساس ارتباط با حوزه عمل کرد. حوزه عمل کرد بخش ها چیا هستن؟ بخش های بازرسی، حوزه عمل کردشون بازرسی، کنترل و نظارت روی کیفیته. پس روی حوزه عمل کرد طبقه بندی انجام میشه. طبقه بندی بعدی، طبقه بندی هزینه ها بر اساس عوامل و عناصر تشکیل دهنده محصوله. کدوم مواد، چه موادی، به چه میزان روی چه محصولی استفاده میشه، اونها دست به دست هم میدن تا طبقه بندی هزینه ها رو انجام بدیم. طبقه بندی هزینه ها بر اساس ارتباط با فرایند تولید، در کدوم بخش از خط تولید ما استفاده میشه، در کدوم موضوع کالای ما، کالای الف، کالای ب، کالای جیم، در کدوم موضوع کالای ما داره فعالیت میکنه. طبقه بندی هزینه ها بر اساس ارتباط با دوره مالی، که کدوم دوره مالی این هزینه کرتا انجام شده، مربوط به کدوم دوره مالی هستش. طبقه بندی هزینه ها بر اساس کل یا واحد بودن، یعنی یک هزینه کرد یا یک طبقه بندی که انجام میشه بر اساس کل هزینه هستش، مثلا کل دستمزد مستقیم یا واحد بودن این اصلا هزینه‌مون با جزئیات مفهوم پیدا نمیکنه، جزئیات نداره. مثلا دستمزد مستقیم همون دستمزدیه که واحده، بر اساس کل هزینه هامون داره انجام میشه. یا بریم سراغ کل هزینه های مربوط به محصول، بگیم که طبقه بندی هزینه هامون درباره کل محصولاتمونه. یه محصول کلن چه میزان هزینه برده یا یک واحد محصول چه میزان هزینه برده. و در نهایت طبقه بندی نهم، طبقه بندی هزینه ها بر اساس مربوط بودن با برنامه ریزی و کنترل و تصمیم گیری هستش که با توجه به فرایند برنامه ریزی، کنترل، تصمیم گیری مدیران، استراتژی های مختلفی که مدیران میچینن، طبقه بندی هزینه ها انجام میشه. خب در ادامه سعی می‌کنیم که هر کدوم از این طبقه بندی‌ها رو با جزئیات بیشتری توضیح بدیم.
مثلا در مورد طبقه بندی هزینه ها بر اساس قابلیت ردیابی میتونیم بگیم که اصطلاح طبقه بندی هزینه ها به هزینه های مستقیم و هزینه های غیر مستقیم خیلی رایجه. این شیوه طبقه بندی توی مقاصد هزینه و مقاصد خاص هزینه یابی توی محصولات و مشاغل واحدها یا در حوزه فروش قابلیت ردیابی رو داره. هزینه مستقیم یک موضوع هزینه‌ای هستش که با موضوع هزینه مرتبطه و با روشی مقرون به صرفه قابلیت ردیابی به موضوع هزینه یا یک مخزن هزینه رو داره. پس هزینه مستقیم با موضوع هزینه مرتبطه. به عبارت دیگه ردیابی هزینه با موضوع تعیین هزینه از لحاظ اقتصادی عملی هستش. عملی بودن از لحاظ اقتصادی یعنی این که انجام ردیابی مقرون به صرفه باشه، یعنی منافع حاصل از ردیابی بیشتر از هزینه های انجام ردیابی باشه، انجام ردیابی مربوط باشه، یعنی بتونیم به صورت بالقوه روی تصمیم گیری های استفاده کنندگان تأثیر بگذاریم و هزینه مورد نظر دارای اهمیت نسبی باشه، یعنی موضوع ارزش ردیابی و پرداختن به اون رو داشته باشه. هزینه بعدی که عرض کردم خدمتتون هزینه های غیر مستقیمه. هزینه غیر مستقیم یک موضوع هزینه، هزینه یک باز هم با موضوع هزینه مرتبطه. ولی ردیابی اون به موضوع هزینه یا مخزن هزینه از لحاظ اقتصادی عملی نیستش. به عبارتی ردیابی هزینه با استفاده از یه روش مقرون به صرفه امکان پذیر نیستش. برای اینکه هزینه های غیر مستقیم تسهیم بشن یا برای تسهیم هزینه های غیر مستقیم از روش تخصیص هزینه استفاده میشه. این هزینه ها بر اساس روش و فرایند قانونمند بین محصولات تسهیم میشن. زمانی که ما داریم از ردیابی هزینه صحبت می‌کنیم، ردیابی هزینه تسهیم هزینه‌های مستقیم به موضوع هزینه انتخاب شده هستش و تخصیص هزینه تسهیم هزینه‌های غیر مستقیم به موضوع هزینه انتخاب شده هستش. پس ردیابی هزینه تسهیم هزینه‌های مستقیم به موضوع هزینه، تخصیص هزینه تسهیم هزینه‌های غیر مستقیم به موضوع هزینه انتخاب شده هستش. اصطلاح تسهیم هزینه شامل ردیابی و تخصیص هزینه هستش. مستقیم یا غیر مستقیم بودن یک هزینه خاص قطعاً یه امر مطلق نیستش، جزو ویژگی های اون هزینه نیستش، یه مفهوم نسبیه و در ارتباط با موضوع هزینه یابی تعیین میشه. یه هزینه خاص ممکنه در ارتباط با یک موضوع خاص هزینه یابی هزینه مستقیم و در ارتباط با یه موضوع خاص دیگه هزینه غیر مستقیم باشه. پس طبقه بندی هزینه به مستقیم یا غیر مستقیم بستگی به موضوع هزینه داره که ما داریم از اون بحث میکنیم. مثلا حقوق سرپرست دایره مونتاژ رو توی یه شرکت خودروسازی در نظر بگیرید. در صورتی که موضوع هزینه یابی دایره مونتاژ شرکت باشه، یه نوع هزینه مستقیمه. ولی اگه موضوع هزینه یابی برای هزینه های محصولات تولیدی باشه، همین هزینه حقوق سرپرست دایره مونتاژ قطعاً یه نوع هزینه غیر مستقیمه، چون توی دایره مونتاژ خودروهای مختلفی مونتاژ میشن و رهگیری این هزینه به آسونی و با صرفه اقتصادی به موضوع هزینه اصطلاحا مقدور و ممکن نیستش. علاوه بر این وسعت تعریف موضوع هزینه در تسهیم هزینه از طریق ردیابی یا تخصیص و به تبع اون توی طبقه بندی هزینه به عنوان مستقیم یا غیر مستقیم نقش عمده ای رو داره. به عنوان یک قاعده هرقدر موضوع هزینه وسیع‌تر و کلی‌تر تعریف شده باشه، هزینه تخصیص یافته به اون هم بیشتر از نوع مستقیم خواهد بود و هرچه موضوع هزینه محدودتر و ریزتر در نظر گرفته بشه، هزینه عوامل برای اون و قابل تخصیص به اون میتونیم بگیم از نوع غیر مستقیم خواهد. اگر بخوایم عوامل مؤثر بر طبقه بندی هزینه ها به صورت مستقیم و غیر مستقیم رو بحث بکنیم، میتونیم بگیم اولین عامل اهمیت هزینه مورد نظره.
هرچقدر مبلغ هزینه مورد نظر بیشتر باشه، احتمال ردیابی اون به موضوع هزینه یا استفاده از روش مقرون به صرفه افزایش پیدا میکنه، چون مبلغ هزینه خیلی بالا هستش و ردیابی اون قطعا مقرون به صرفه از هزینه هاش خیلی بالاست و اگر بخوایم اونو کاهش بدیم خیلی مقرون به صرفه تر در میاد. موضوع بعدیمون تکنولوژی جمع‌آوری اطلاعات. پیشرفت تکنولوژی به حسابدارها داره کمک میکنه که بتونن هزینه های بیشتری رو به عنوان هزینه مستقیم طبقه بندی بکنن. توی فصل قبلم به این مورد اشاره کردیم، مثلا زمانی که ما از بارکد داریم استفاده میکنیم، این امکان رو برای خیلی از کارخونجات فراهم میکنه که خیلی از اقلام هزینه رو که قبلا به عنوان هزینه غیر مستقیم منظور میشد به صورت هزینه مستقیم محصولات طبقه بندی بکنن. هر محصولی، هر ماده‌ای، هر مواد اولیه و هر بخشی میتونه بارکد داشته باشه و اون بارکد به یک بارکد کلی محصول لینک بشه تا یک محصول مشخص بشه که چه بارکدهای کالایی رو دریافت کرده، مواد اولیه رو دریافت کرده و در نهایت بهای تمام شده اون چه میزان هستش. مورد بعدی یا عامل تاثیرگذار بعدی طراحی عملیاته. طراحی تجهیزات بر فرایند طبقه بندی هزینه ها اثر میگذاره. مثلا طبقه بندی یه هزینه به عنوان هزینه مستقیم زمانی آسونه که تجهیزات سازمان کاملا برای تولید محصول خاص یا موضوع هزینه خاصی مثل یه مشتری به کار گرفته بشه. و در نهایت قراردادها یا توافقات به چه شکلی هست. بعضی وقتا طبق قرارداد بین تولید کننده و مشتری توی یه ساخت یه محصول یا یه سفارش خاص یه قطعه به خصوصی صرفا برای اون سفارش به کار گرفته میشه. مثلا شما خودروهای لوکس رو در نظر بگیرید، مثلا قطعه های طلا، مثلا حک اسم روی محصولات و یه چنین چیزهایی اختصاصا برای یه تعداد یا یک کالای مشخص به کار گرفته میشه. که این شرایط بهای اون قطعه به عنوان بهای مستقیم اون محصول یا سفارش در نظر گرفته میشه و بهای اون قطعه از طریق ردیابی به اون سفارش خاص تخصیص داده میشه. طبقه بندی دومی که ما داشتیم طبقه بندی هزینه ها بر اساس رفتار یا گرایش هزینه ها بود. منظورمون از رفتار هزینه ها مدلیه که بر اساس اون یه هزینه مشخص نسبت به تغییر توی سطح فعالیت واکنش نشون میده. بعضی از هزینه ها در مقابل تغییر در برابر سطح فعالیت ثابت هستن. هر قد سطح فعالیتمون جابجا بشه هزینه هامون جابجا نمیشه. بعضی از هزینه ها متناسب با تغییر توی سطح فعالیت واکنش نشون میدن و بعضی دیگه با الگوهای متفاوتی تغییر پیدا میکنن. مثلا مواد اولیه، اگه تولیدمون بالا بره مواد اولیه بیشتری استفاده میشه، اگه تولیدمون کاهش پیدا بکنه مواد اولیه کمتری استفاده میشه. اگرچه گرایش های هزینه ها الگوهای مختلفی داره، ولی برای اغلب مقاصد هزینه ها رو میتونیم به طبقات هزینه های متغیر، هزینه های ثابت، هزینه های مخلوط، هزینه های نیمه متغیر و هزینه های نیمه ثابت تقسیم بندی بکنیم. حالا بریم سراغ هزینه های متغیر. در مجموع هزینه های متغیرمون همونطور که از اسمشون مشخصه متغیرن دیگه، متناسب با تغییر در سطح فعالیت یا متناسب با تغییر در عامل هزینه تغییر پیدا میکنن. بنابراین با تغییر توی حجم فعالیت جمع هزینه های متغیر متناسب با این تغییر افزایش یا کاهش پیدا میکنه، ولی نرخ هزینه متغیر برای هر واحد محصول ثابته. مثلا یک هزینه متغیر برای یه واحد محصول رو اینجوری در نظر بگیر. مثلا یک پیچ قیمتش ثابته. مثلا یه دونه پیچ رو یه کارخونه میگیره 10 ریال. حالا برای هر واحد این محصول ثابته، ولی شاید شما توی مثلا ساخت یک میز یا یک صندلی از 10 تا پیچ استفاده بکنید یا میتونید از 20 تا پیچ استفاده بکنید. پس این هزینه در کل متغیره. هر قد شما بیشتر از پیچ ها استفاده بکنید بیشتر باید هزینه متغیر بدید، ولی برای یک واحد پیچ هزینه هاش ثابت هستش. به طور کلی ما میتونیم ویژگی های هزینه متغیر رو بگیم که قابلیت تغییر کل هزینه در ارتباط مستقیم با تولید رو دارن، ثابت بودن هزینه هر واحده که همون پیچه در سطوح مختلف تولیده
تخصیص ساده و تقریبا دقیق به دوایر عملیاتی امکان پذیره، چون ما دیگه میدونیم دیگه توی مثلا یه میز چند تا پیچ داره استفاده میشه یا محصولاتی که برای تولید آماده میشن چه میزان مواد اولیه یا قطعاتی در ساخت اونها استفاده میشه. و مورد بعدی، کنترل وقوع و مصرف اونها به وسیله سرپرستان دوایر امکان پذیر هستش. بعضی از هزینه‌هایی که توی طبقه بندی‌های هزینه‌های متغیر قرار می‌گیرن و اگر بخوایم معرفی بکنیم می‌تونیم بگیم مواد مستقیم، دستمزد مستقیم، مواد غیر مستقیم، ملزومات کارخونه، سوخت، نیرو، کمیسیون‌های فروش، ملزومات اداری. هر کدوم از اینا در واحد ثابتن ولی در کل متغیرن با توجه به مقیاس عملکردی شرکت‌ها. هزینه های متغیر رو همونطور که عرض کردم خدمتتون میتونیم بگیم مواد مستقیم، دستمزد مستقیم، مواد غیر مستقیم، ملزومات کارخونه، سوخت، نیرو، کمیسیون فروش و ملزومات اداری. مجموعه ای از نمونه های هزینه های متغیر هستن. هزینه های ثابت هزینه هایی هن که جمع مبلغ اونا در یک دامنه مربوط از سطح فعالیت و در محدوده مشخصی از زمان بدون تغییر باقی میمونه. جمعش اینجا بدون تغییر باقی میمونه. در صورتی که نرخ هزینه ثابت برای هر واحد محصول متغیره، توی هزینه های متغیر برای هر واحد ثابت بود، جمع متغیر بود. اینجا برای جمع ثابته، برای واحد متغیره. یعنی اگه سطح فعالیت افزایش پیدا بکنه، هزینه ثابت هر واحد کاهش پیدا میکنه و اگه سطح فعالیت کاهش پیدا بکنه، هزینه ثابت هر واحد محصول افزایش پیدا میکنه. شما در نظر بگیرید یه کارگاهی رو اجاره کردید 200,000 ریال. شما یه دونه میز توی این کارگاه تولید بکنید، هزینه اجاره کارگاه تولیدی در فرایند تولید این میز چقدر خواهد بود؟ چون یه دونه میز داریم شد 200,000 ریال. الان در نظر بگیرید 10 تا میز دارید تولید میکنید، الان هزینه اجاره هر کدوم چقدر میشه؟ میشه 20,000. اولی 200,000 بود، این دومی شد 20,000. ببینید 10 برابر کمتر شد. پس هزینه ثابت ثابته، هزینه اجارمون ثابته، چه شما تولید داشته باشید چه تولید نداشته باشید. ولی هر قد بیشتر تولید بکنید، به ازای هر واحد محصول هزینه های ثابتتون کاهش پیدا میکنه. به طور کلی ما میتونیم ویژگی های هزینه ثابت رو بگیم که ثابت بودن میزان هزینه در سطح تولید تعیین شده، کاهش هزینه ثابت هر واحد با افزایش سطح تولید، تخصیص به دوایر از طریق تصمیمات مدیریت یا روش‌های تسهیم هزینه و کنترل وقوع هزینه‌ها از طریق مدیران اجرایی از ویژگی‌های هزینه‌های ثابت ما هستند. ما اگه از هزینه‌های ثابت هم یه چند تا نمونه بخوایم بگیم، میتونیم بگیم که استهلاک ساختمان کارخونه، استهلاک ماشین‌آلات، تجهیزات، مالیات و عوارض روی دارایی مولد، بیمه ساختمان، بیمه کارخونه، بیمه ماشین‌آلات، حقوق سرپرستان تولید، اجاره محل کارخونه یا انبار و ماشین‌آلات کارخونه، حقوق کارکنان فروشی و سایر موارد میتونه جزو هزینه‌های ثابت باشه. شرکت ها غالبا هزینه های ثابت رو به 2 گروه تعهد شده و اختیاری تقسیم می کنن. هزینه های ثابت تعهد شده در کوتاه مدت و به آسونی قابل حذف نیستن و معمولا به کل کارخونه و تسهیلات تولیدی مربوط می شن. این هزینه ها به صورت عادی توی تصمیمات بلند مدت مدیران شامل سطح فعالیت مورد نظر تعیین میشه و کاهش اونها منجر به کاهش توان عملیاتی میشه. این هزینه ها رو نمیتونیم به سادگی حتی با کاهش حجم فعالیت توی کوتاه مدت کاهش بدیم. اقلامی مثل استهلاک ساختمان کارخونه و تجهیزات، عوارض و مالیات بر دارایی، اجاره‌های بلند مدت تجهیزات، بیمه ساختمان کارخونه رو میتونیم جزو هزینه‌های ثابت تعهد شده نامگذاری بکنیم. در مقابل هزینه‌های ثابت اختیاری چیا هستن؟ این مدل هزینه‌ها رو میتونیم بنا بر نظر مدیران و بر حسب اقتضا با حفظ سطح ظرفیت تولید تعدیل بکنیم و اونو کاهش بدیم و یا حذفش بکنیم. اقلامی مثلا هزینه های برنامه بازاریابی، حقوق خیلی از مدیران، مخارج تحقیق و توسعه، هزینه های اهدایی و آموزش کارکنان مجموعه رو میتونیم تحت عنوان اقلام ثابت اختیاری طبقه بندی بکنیم.
متمایز کردن این دوتا اقلام ثابت بهای تمام شده در بعضی از تصمیم گیری های مدیران اهمیت خیلی بالایی داره. مدیران میتونن توی زمانهای رکود یا بحران مالی توی دوره های کوتاه مدت هزینه های ثابت اختیاری رو به سهولت کاهش بدن و یا اونها رو حذف کنن، ولی هزینه های ثابت تعهد شده همونطور که توضیح دادیم به سادگی قابل تغییر نیستش، مگر اینکه ما تغییرات اصلی و اساسی در مقیاس موجودی یا دامنه فعالیت در دوره های آتی مجموعمون بدیم. مورد بعدی هزینه های مختلط یا هزینه های مخلوطه. هزینه های مختلط یا مخلوط هزینه هایی یعنی که رفتار اونا رو نتونیم با الگوی واحدی تشریح بکنیم. برای تجزیه و تحلیل تصمیمات معمولا مدیران ترجیح میدن که این اقلام مختلط رو به اجزای ثابت و متغیر تجزیه بکنن. در واقع این نوع هزینه ها دارای هر دو خصیصه هزینه های ثابت و هزینه های متغیر هستن. یه بخش هزینه های ثابت، یه بخش هزینه های متغیر. اگر بگیم هزینه های مختلط نمونه بگیم، میتونیم بگیم آب و برق و تلفن نمونه هایی از اینا هستن. شما چه استفاده بکنید چه استفاده نکنید از آب، برق و تلفن، یه میزان هزینه های آبونمان یا هزینه های اشتراک برای شما میاد. چه استفاده بکنید چه استفاده نکنید، اینا بخش ثابتشونه. بخش متغیرشونم به میزان استفاده شما تغییر پیدا میکنه. هزینه بعدی که از اون بحث میکنیم هزینه های نیمه متغیر هستن. هزینه هایی هستن نیمه متغیرها که با تغییر سطح فعالیت تغییر پیدا میکنن، ولی نسبت تغییرات ثابت، یک نواخت و یکسان نیستش. پس اینا عین هزینه های متغیرن، با توجه به تغییرات در سطح فعالیت تغییر پیدا میکنن، ولی نسبت تغییراتشون ثابت، یک نواخت و یکسان نیستش. اگر بخوایم انواع اونها رو بگیم، میتونیم بگیم هزینه هایی که بر اثر افزایش سطح فعالیت با نسبت نزولی افزایش پیدا میکنه، یعنی میزان افزایش هزینه برای هر واحد اضافی تولید کمتر از افزایشیه که برای یه واحد تولید شده قبلی ایجاد شده. مثلا واحد تولید شده قبلی 10 ریال هزینه داشت، اگر واحد تولیدی بعدی رو به وجود بیاریم شاید 9 ریال هزینه داشته باشه. اگه مقادیر مختلف اقلام نیمه متغیر نزولی به ازای سطوح مختلف تولید روی یه نمودار منعکس بشه، یه منحنی مهذب به دست میاد. این نوع اقلام نیمه متغیر معمولا رفتارشون به عنوان منحنی یادگیری هم معرفی میشه. مورد بعدی هزینه هایی یعنی که بر اثر افزایش سطح فعالیت با نسبت صعودی افزایش پیدا میکنه، یعنی میزان افزایش هزینه برای هر واحد اضافی تولید بیشتر از افزایشیه که برای یه واحد تولید شده ما قبل ایجاد شده. مثلا ممکنه نرخ بعضی از منابع انرژی مثل برق، مواد نفتی، گاز و غیره برای اینکه تشویق بکنه مصرف کننده ها رو به صرف جویی به صورت تصاعدی تعیین میشه. توی این حالت شما هر قد بیشتر استفاده بکنید نرختون بیشتر بالاتر میره. برای استفاده های بالا نرختون تصاعدی بالا میره، یعنی یه واحد اضافه دیگه مثلا یک کیلووات اضافه مثلا دیگه 10 ریال، 20 ریال، 100 ریال نیستش. مثلا میگه اگر بیش از این مقدار استفاده بکنید دیگه یک کیلوواتتون مثلا 500 ریال میشه، 5 برابر میشه، برای اینکه تشویق بکنن برای صرفه جویی. هزینه های بعدی هزینه های نیمه ثابت یا هزینه های پلکانی هستن و این هزینه های نیمه متغیر با افزایش سطح فعالیت افزایش پیدا میکنه، ولی این افزایش به صورت متناوب و پله‌ای انجام میشه. مثلا یه واحد تولیدی میتونه تا رسیدن به سطح تولید حد اکثر به کمک اضافه کاری کارگراش و بدون افزایش توی تسهیلات تولیدی میزان تولید خودش رو بالا ببره، ولی زمانی که تولید به سطح حداکثر ظرفیت برسه فقط با افزایش ظرفیت کارخونه میتونه میزان تولید خودش رو بالا ببره که باعث انتقال بهای تمام شده یا اقلام بهای تمام شده مربوط به تسهیلات تولیدی به سطح بالاتر میشه. مفروضاتی مربوط به رفتار هزینه ها وجود داره. هر هزینه که تعریف شد انواع هزینه ها مفروضاتی رو دارن. فرض دامنه مربوط و فرض دوره زمانی مشخص مفروضاتی هستند که برای رفتار هزینه ها از اونها یاد میشه. فرض دامنه مربوط میگه که رفتار مشخص شده برای هزینه فقط در دامنه معینی از تولید صحیحه
به عبارت دیگه هزینه ها در سطوح فعالیت پایین تر یا بالاتر از این دامنه ممکنه رفتار متفاوتی از خودشون نشون بدن. برای یه سطح مشخصی از یه دامنه فعالیت مربوطه. فرض دوره زمانی داره این نکته رو میگه که رفتار مشخص شده برای هزینه فقط توی یه دوره زمانی معین صحیحه و ممکنه که خیلی از این رفتارها با گذشت زمان عوض بشن. مثلا تعداد کمی از اقلام ثابت در بلند مدت هم ثابت باقی میمونن. توی تجزیه و تحلیل هزینه ها بر اساس رفتار هزینه ها اصولا هزینه ها به دو نوع ثابت و متغیر محدود میشن. برای تجزیه و تحلیل بیشتر رفتار هزینه ها مفروضات دیگه ای هم باید وجود داشته باشه. اولین فرض رفتار هزینه ثابت و متغیر کله. رفتار هزینه ثابت و متغیر کل خطی هستش، یعنی شیب اونها معمولا ثابته. شیب برای هزینه ثابت کل صفره، چون یه خط صافه دیگه. شما در نظر بگیر یه خط صافی در موازات محور ایکس ما ترسیم میشه، رفتار هزینه ثابت ما اون ثابته و شیبش صفره. و شیب هزینه متغیر هر واحد از عامل هزینه همون هزینه متغیر هر واحد از عامل هزینه‌مون رو داره به ما نشون میده. فرض بعدی فقط یک عامل هزینه وجود داشته باشه. اگر یک عامل هزینه وجود داشته باشه اثر سایر عوامل هزینه روی کل هزینه ها ثابت نگه داشته میشه یا دیگه تأثیر اونها بی نتیجه خواهد بود، بی تأثیر خواهد بود. با توجه به یه موضوع هزینه خاص هزینه ها به ثابت یا متغیر طبقه بندی میشن. با توجه به گفتیم دیگه یه موضوع هزینه خاص و علاوه بر اینکه ثابت یا متغیرن میتونیم بگیم مستقیم یا غیر مستقیمن. مثلا اون حقوق سرپرست بخش مونتاژ رو صحبت کردیم. موضوع هزینه یه مورد خاصه و تمامی عوامل بر حسب اون سنجیده میشن. مطلب بعدی که اینجا داریم رابطه ی رفتار هزینه ها با قابلیت ردیابی هزینه ها هستش. رفتار هزینه ها ارتباطی به قابلیت ردیابی هزینه ها نداره. پس هزینه های ثابت و متغیر میتونن مستقیم یا غیر مستقیم باشن و برعکس هزینه های مستقیم و غیر مستقیم میتونن ثابت یا متغیر باشن. به صورت کلی یه هزینه در آن واحد میتونه مستقیم و متغیر باشه. مثلا هزینه مثلا میتونیم بگیم مواد مستقیم مصرف شده یا دستمزد مستقیم نسبت به محصولات تولید شده هم مستقیمه و هم متغیره. هر قدر نفرات بیشتری کار بکنن دستمزد بیشتری پرداخت میشه. هر قدر تولید بیشتری داشته باشه مواد مستقیم بیشتری مصرف میشه. در حالت ب هزینه‌هامو میتونن مستقیم و ثابت باشن. مثلا هزینه اجاره ماشینالات یا کارخونه شرکت یا قسمت مونتاژ برای اون خط تولید. اینا هزینه‌ها هم مستقیمن چون مربوطن دقیقاً به خط تولید ما و هم ثابتن. شما چه تولید داشته باشید چه تولید نداشته باشید این هزینه رو باید بپردازید. هزینه‌ها میتونن غیر مستقیم و متغیر باشن. مثلا هزینه مواد غیر مستقیم، دستمزد غیر مستقیم، برق، استهلاک نسبت به محصول تولید شده. غیر مستقیمن این هزینه ها ولی متغیرم هستن. هر قد تولید تغییر پیدا بکنه اینا هم تغییر پیدا میکنه. هزینه هامون میتونن غیر مستقیم و ثابت هم باشن. مثل هزینه حقوق ثابت سرپرستان تولید نسبت به محصولات تولید شده. حقوق سرپرستان تولید مخصوصا حقوق ثابت سرپرستان تولید از اسمش مشخصه دیگه، ثابته. چه تولید باشه چه تولید نباشه اینا ثابتن. ولی غیر مستقیمه، چون مستقیما روی خط تولید نیستش غیر مستقیما این هزینه. طبقه بندی بعدیمون طبقه بندی هزینه ها بر اساس ارتباط با محصوله. یکی از موضوعات مهم توی حسابداری مالی و بهای تموم شده زمان بندی شناسایی مخارج به دست آوردن دارایی ها یا خدمات به عنوان هزینه هستش. هزینه زمانی اتفاق میفته که ما برای کسب درآمد یه دارایی رو ازش استفاده بکنیم. اصطلاحات هزینه محصول و هزینه دوره برای توصیف زمانبندی شناسایی هزینه‌های مختلف به کار برده میشه. هزینه محصول هزینه قابل تخصیص به کالاهایی که به قصد فروش خریداری میشه یا اونها رو میسازیم. هزینه محصول برای تعیین ارزش موجودی کالاهای تولید شده یا خریداری شده تا زمان فروش اونها مورد استفاده قرار میگیره.
زمان فروش، ارزش تخصیصی یافته به موجودی کالای فروش رفته یا هزینه محصول به عنوان هزینه جاری یا هزینه دوره شناسایی میشه و تحت عنوان بهای تمام شده کالای فروش رفته توی صورت‌های سود و زیان ما منعکس میشه و هزینه محصولات در صورت سود و زیان با توجه به بهای خرید کالاها، هزینه حمل، هزینه بیمه، حقوق عوارض گمرکی و سایر هزینه‌های کالاها توی شرکت‌های بازرگانی هم میتونه اتفاق بیفته. حالا ما داریم تولید میکنیم، بهای تمام شده کالای فروش رفتمون هست، توی شرکت‌های بازرگانی هم بهای تمام شده کالای فروش رفته وجود داره. ولی دیگه اینا خودشون نمیسازن. کالا رو خودشون چقدر خریدن، چقدر برای حمل و نقلش پول دادن، هزینه بیمهش، حقوق و عوارض گمرکیش چه میزان بوده، بر اساس اونها بهای تمام شده کالای فروش رفته توی شرکت‌های بازرگانی هم مشخص میشه. هزینه‌های دوره اون دسته از فعالیت‌ها و عواملی هستن که توی تولید محصول نهایی نقش با اهمیتی ندارن، یا به عبارتی همه هزینه‌هایی رو که نمیتونیم جزء هزینه‌های محصول منظور بکنیم، هزینه‌های دوره نامگذاری میشه. این هزینه‌ها به دوره زمانی وقوع اونها ارتباط دارن، نه به تعداد کالاهای خریداری شده یا تولید شده. هزینه های دوره در هر دوره زمانی وقوع به عنوان هزینه جاری توی صورت سود و زیان شناسایی میشه. همه مثلا هزینه های فروشمون، هزینه های اداری، عمومی، تحقیق و توسعه، هزینه های یک دوره برای شرکت قلمداد میشه. طبقه بندی بعدی، طبقه بندی هزینه ها بر اساس ارتباط با حوزه عمل کرده. توی شرکت ها و مؤسسات تولیدی بر اساس ارتباط هزینه ها با حوزه عمل کرد، سه نوع هزینه قابلیت شناسایی رو داره. هزینه های تولید اولین نوعش هست، مربوط به فعالیت ها و عوامل مربوط به تولیده که غالبا هزینه های ساخت یا هزینه های کارخونه هم نامگذاری میشه، مثل هزینه های مواد مستقیم، دستمزد مستقیم و سربار کارخونه. هزینه بعدی هزینه های اداری و تشکیلاتی هستند که شامل هزینه های واقع شده به منظور کنترل اداره واحد تجاری هستش، و در نهایت هزینه های توزیع و فروش که شامل هزینه های واقع شده به منظور فروش و تحویل کالاها و خدمات به مشتریان هستند. توی شرکت‌های تولیدی این سه تا حوزه به نحو قابل ملاحظه‌ای از همدیگه قابل تفکیک میشن و قابلیت تفکیک رو دارن. طبقه بندی هزینه‌ها بر این اساس به اندازه‌گیری سود، قیمت‌گذاری محصولات و تهیه صورت‌های مالی توسط مدیران شرکت کمک می‌کنه. طبقه بندی بعدی، طبقه بندی هزینه ها بر اساس عوامل و عناصر تشکیل دهنده محصوله. توی حسابداری بهای تمام شده برای هزینه های تولید از اصطلاحات فنی ویژه استفاده میشه که هزینه های مواد مستقیم یکی از اوناست. هزینه های مواد مستقیم هزینه هایی یعنی که برای به دست آوردن کلیه مواد خامی که به صورت بخشی از موضوع هزینه کالای در جریان ساخت یا کالای ساخته شده در میاد، ما اون هزینه کرد رو انجام میدیم با روشی با صرفه که قابلیت ردیابی به موضوع هزینه رو هم دارن. در واقع مواد مستقیم بخش جدایی ناپذیر کالاهای ساخته شده رو تشکیل میده و توی محصول نهایی به صورت عینی وجود داره و اونو میتونیم در محصولات به راحتی مشاهده بکنیم. مثلا شما چوب توی ساختن میز و صندلی یا فولاد و توی ساختن بدنه اتومبیل کاملا میتونید مشاهده بکنید، هر زمانی کاملا قابلیت مشاهده رو داره. اینجا یه نکترم توضیح بدم قبل از اینکه بریم سراغ هزینه های دستمزد مستقیم تولید. معنی دوتا اصطلاح مواد خام و مواد مستقیم یکسان نیستن ها بچه، اینو در نظر بگیرید. اگر دوتا عنوان مواد خام و مواد مستقیم بحث شد، این دوتا معانیشون یکسان نیستن. قبل از اون که مواد توی فرایند تولید وارد بشه ماده خامه، ولی بعد از ورود مواد اولیه به فرایند تولید اونو مواد مستقیم نامگذاری میکنیم. تا زمانی که وارد خط تولید ما نشده مواد خامه، از اون لحظه که وارد شد مواد مستقیم مورد نیاز ما هستش. هزینه های دستمزد مستقیم تولید
هزینه حقوق و دستمزد و مزایای جانبی متعلق به کارکنانی که مستقیماً روی محصولات تولیدی دارن کار میکنن و توی تبدیل مواد مستقیم به محصول نقش مستقیمی دارن، به شکلی که این هزینه ها رو بتونیم به سادگی و به صورت مستقیم و با روش با صرفه به موضوع هزینه ردیابی بکنیم. مثلا حقوق و دستمزد کارکنانی که مستقیما توی مونتاژ مثلا کامپیوتر، مثلا خودرو توی یه شرکت دارن فعالیت میکنن، اینا دستمزد مستقیم محسوب میشن. هزینه های غیر مستقیم تولید یا سربار ساخت هم وجود داره. ما به غیر از هزینه های مواد مستقیم و هزینه های دستمزد مستقیممون، باقی هزینه هامون جزو هزینه های غیر مستقیم یا سربار ساخت تعریف میشن. سربار ساخت همه هزینه های ساخت به غیر از مواد مستقیم و دستمزد مستقیمه که رابطه مستقیمی با محصولات تولیدی ندارن و به سهولت و با روش مقرون به صرفه قابل ردیابی به موضوع هزینه نیستن. سربار ساخت سه تا هزینه مواد غیر مستقیم، دستمزد غیر مستقیم و سایر هزینه های تولید رو داره. مواد غیر مستقیم موادی هستند که توی فرایند ساخت یه محصول به کار گرفته میشن، ولی ردیابی و نسبت دادن این مواد به محصول خاص مقرون به صرفه نیستش. مثلا چسب، نخ، میخ و سایر موارد اقلامی هستند که به صورت غیر مستقیم دارن استفاده میشن. شما توی مثلا ساخت یه صندلی یا یک میز که چوبی هستش از چسب استفاده میکنی، ولی چسب به سادگی قابلیت شناسایی رو نداره، یه مواد غیر مستقیم محسوب میشه. مواد مستقیمش چوبه. مواد مصرفی کارخونه از قبیل روغن، گریس، پارچه، سنباده که برای نگهداری محیط کار و ماشینالات معمولاً استفاده میشه از جمله مواد غیر مستقیمه. دستمزد غیر مستقیم هزینه حقوق و دستمزد پرسنلیه که مستقیما روی محصول کار نمی‌کنن، ولی خدمات اونا توی فرایند قطعاً ضروریه، فرایند تولید ما. مثلا هزینه دستمزد سرکارگرها، سرپرستان تولید، نگهبونای کارخونه، انباردارها، کارکنان حراست، کارکنان تعمیر و نگهداری ماشینالات جزو دستمزد غیر مستقیم محسوب میشه. سایر هزینه های تولید کلیه هزینه های دیگه ای هستن که توی طبقه دستمزد غیر مستقیم و مواد مستقیم جای نمی گیرن استراحن و به این هزینه ها ما میگیم سایر هزینه های تولید. اگر بخوایم چند تا نمونه بزنیم، میتونیم بگیم هزینه های استهلاک تأسیسات و ماشینالات کارخونه، هزینه استهلاک ساختمان کارخونه، هزینه بیمه ماشینالات و ساختمون کارخونه، استهلاک دارایی‌های نامشروط، هزینه آب و برق، هزینه گاز و تلفن کارخونه، هزینه تعمیر و نگهداری، همه هزینه‌های مرتبط با خدمات پشتیبانی تقسیم شده به دوایر تولید، حقوق و دستمزد پرسنل حسابداری بهای تمام شده و انبار، آموزش پرسنل، حقوق افرادی که در مرخصی هستند یا حقوق ایام مرخصی، مزایای پایان خدمت و انواع این هزینه ها جزو سایر هزینه های تولید محسوب میشه. طبقه بندی بعدی طبقه بندی هزینه ها بر اساس ارتباط با فرایند تولیده. این نوع طبقه بندی توی ارتباط تنگاتنگ با تقسیم بندی مبتنی بر عناصر بهای تمام شده محصول که میتونه مواد مستقیم، دستمزد مستقیم و سربار ساخت باشه قرار داره و بیشتر اهدافش اهداف کنترلیه. توی این طبقه بندی ها ما هزینه های اولیه و هزینه های تبدیل رو داریم. هزینه های اولیه مجموع دستمزد مستقیم و مواد مستقیمه. هزینه های اولیه همون هزینه هایی هستند که ما در ابتدای کار مجبوریم از اونها استفاده بکنیم. ما در ابتدای کار برای تولید نیاز به مواد داریم و کارگر که اونها رو تبدیل حالت بده. هزینه های تبدیل هزینه های دستمزد مستقیم و سرباره، یعنی دیگه از حالت هزینه های اولیه خارج شده و الان رفته سراغ هزینه های تبدیل که مجموع دستمزد مستقیم و سربار جزو هزینه های تبدیل هستن. اگر بخوایم هزینه های اولیه و هزینه های تبدیل رو در نظر بگیریم یا هزینه های ثانویه رو در نظر بگیریم، میتونیم بگیم مواد مستقیم و دستمزد مستقیم جزو هزینه های اولیه، دستمزد مستقیم و سربار ساخت جزو هزینه های ثانویه یا هزینه های تبدیل هستن. طبقه بندی بعدی هزینه هامون طبقه بندی هزینه ها بر اساس ارتباط با دوره مالی هستش.
یکی از موضوعات مهم توی ارتباط با مخارج تحمیل شده اونه که آیا در زمان وقوع باید اونا رو به حساب دارایی ببریم یا مخارج سرمایه‌ای، یا باید اونا رو به عنوان هزینه دوره منظور بکنیم. برای این منظور ما به دو تا گروه مالی تقسیم می‌کنیم هزینه هامون رو، مخارج سرمایه‌ای و مخارج غیر سرمایه‌ای. مخارج سرمایه‌ای اونایی هستن که توی زمان وقوع به حساب دارایی منظور میشن. فرض اینه که این مخارج دارای منافع آتی هن و منافع اونها به دوره‌های آتی انتقال پیدا میکنه، مثلا دریافت یا اصطلاحاً تحصیل تجهیزاتی مثل کامپیوتر، وسایل نقلیه و ماشین‌آلات. ابتدای مخارج سرمایه‌ای قلمداد میشن و به عنوان دارایی توی ترازنامه منعکس میشن و در طول دوره‌های آتی مورد انتظار قسمتی از بهای تمام شده اونا در قالب هزینه استهلاک از درآمد هر دوره کسر میشه. ولی در مقابل مخارج غیر سرمایه‌ای مخارجی هستند که در زمان وقوع به عنوان هزینه دوره محسوب میشن و در مقابل درآمدهای همون دوره قرار میگیرن. منافع مخارج غیر سرمایه‌ای محدود به دوره جاری هستش و انتظاری نداریم که در آینده از اونها منافعی به دست ما برسه، مثلا حقوق کارکنان بازاریابی، هزینه اجاره دفاتر اداری، هزینه‌های آب و برق و تلفن اداری و تبلیغات. طبقه بندی بعدی، طبقه بندی هزینه ها بر اساس کل یا واحد بودنه. اصولا توی یه سیستم حسابداری هزینه کل و هزینه یک واحد گزارش میشه. هزینه هر واحد همون هزینه متوسط یا میانگین هزینه هستش که از حاصل تقسیم هزینه کل بر حجم فعالیت به دست میاد. کل هزینه هامون رو روی حجم فعالیت تقسیم بکنیم، هزینه هر واحد به دست میاد. طبقه بندی بعدی، طبقه بندی هزینه ها بر اساس مربوط بودن با وظایف مدیریته. یکی از اساسی ترین مباحث حسابداری مدیریت گفتیم دیگه تدارک اطلاعات مالی مربوطه و اطلاعات مالی که سودمند باشه و به موقع برای برنامه ریزی، هدایت و رهبری، کنترل و تصمیم گیری مدیران به درد بخوره. پس طبقه بندی هزینه ها در جهت تحقق اهداف و مفروضاتیه که ما برای مدیران و وظایف مدیران شرح میدیم. هزینه ها با توجه به طبقه بندی هزینه ها بر اساس مربوط بودن با وظایف مدیریت به گروه های مختلفی تقسیم بندی میشه. اولین گروه هزینه های قابل کنترل و هزینه های غیر قابل کنترل. هزینه هایی که دارای قابلیت کنترل پذیری هستند و توسط مدیران امکان کنترل رو دارن در مقابل هزینه هایی قرار میگیرن که کنترل پذیری خیلی کمتری دارن. توی کنترل پذیری هزینه یه فعالیت دو تا مسئله وجود داره، یکیش موضوع زمانه و یکی دیگه موضوع جایگاه کنترل کننده هستش. هرچه محدوده زمانی کوتاه‌تر تعریف بشه، کنترل پذیری هزینه ها کاهش پیدا میکنه و برعکس. جایگاه کنترل کننده توی شرکت هم در قابلیت کنترل هزینه های فعالیت نقش مهم میداره. هزینه یه سری از فعالیت ها برای مدیران میانی ممکنه قابل کنترل نباشه، اما برای مدیران رده های بالاتر قابل کنترل باشه. پس میتونیم از دیدگاه قابلیت کنترل هزینه های فعالیت رو به دو تا دسته قابل کنترل و غیر قابل کنترل تقسیم بکنیم. هزینه های مربوط هزینه هایی هن که ما انتظار داریم در آینده باعث تفاوت بین راهکارها بشن. به عبارت دیگه هزینه های مربوط هزینه هایی هن که بالقوه توی تصمیم گیری نقش دارن و میتونن تصمیم ها رو تحت تاثیر قرار بدن. هزینه های نامربوط هزینه هایی هن که توی تصمیم گیری نقشی ندارن و تصمیمات رو تحت تاثیر قرار نمیدن. مثلا هزینه های تفاضلی یا افزایشی با تصمیمات آتی مربوطه و به عنوان هزینه مربوط تلقی میشه و هزینه از دست رفته و هزینه های غیر قابل اجتناب به عنوان هزینه های نامربوط تلقی میشه. هزینه بعدی هزینه فرصت از دست رفته هستش. قابل اندازه گیری و قابلیت بررسی رو داره. ما زمانی که یک تصمیمی رو میگیریم یا یک پیشنهاد رو قبول میکنیم، چند تا پیشنهاد دیگر رو رد میکنیم. تمامی فواید و سودهای حاصل از پیشنهاداتی که ما اونها رو به مثابه یا به دلیل اتخاذ تصمیم گیری دیگه این پیشنهادها رو رد کردیم، تمامی اونها به عنوان هزینه های فرصت از دست رفته محسوب میشن.
هزینه هایی ریخته شده، هزینه هایی یعنی که در گذشته اتفاق افتادن و اونا روی تصمیمات و هزینه های آتی تأثیری ندارن و با اقدامات فعلی و آتی نمیتونیم اونا رو برگردونیم و یا تغییراتی توی اونها ایجاد بکنیم. اگه بخوایم در مورد این هزینه ها مثالی بزنیم، مخارج به دست آوردن تجهیزاتی که قبلا خریداری شده و بهای تمام شده موجودی های کالا که قبلا تولید شده جزء هزینه های ریخته شده هستند. هزینه های تفاضلی به اختلاف بین هزینه های دو تا روش مختلف گفته میشه. افزایش هزینه ناشی از انتخاب یه راهکار به جای یه راهکار دیگه هزینه افزایشی نامگذاری میشه و برعکس. تصمیم گیری در مورد ایجاد یک مسیر هوایی جدید، اضافه کردن نوبت های کاری جدید توی کارخونه های تولیدی، اضافه کردن یه پرستار اضافی توی بیمارستان، همگی مستلزم محاسبه و تحلیل هزینه های تفاضلی هستند. هزینه های نهاییمون به مبنای هزینه اضافی ناشی از تولید اضافی یک محصول گفته میشه. زمانی که یه تولید کننده یه میز مثلا چوبی یا یه میز اضافی تولید میکنه، هزینه اضافه شده ناشی از تولید اون میز هزینه نهایی تلقی میشه. هزینه های نهایی در مقادیر مختلف تولید تغییر پیدا میکنه، چرا که کارایی فرایند تولید تغییر پیدا میکنه. در مقابل هزینه متوسط هر واحد هزینه کل تقسیم بر تعداد واحدهای تولید شده هستش. هزینه های نهایی متوسط توی خیلی از موقعیت های اقتصادی معمولا نمود دارن. هزینه نقطه تعطیل فعالیت به اون دست از اقلام هزینه ثابت که حتی زمانی که ما فعالیت تولیدی رو انجام نمیدیم و عدم انجام عملیات تولیدی هم قابل اجتناب نیستش، غیر قابل اجتنابه و واقع میشه، اصطلاحا هزینه نقطه تعطیل گفته میشه. هزینه نقطه تعطیل معادل هزینه های ثابت اجتناب ناپذیره که دیگه در اون نقطه ما تصمیم گیری میکنیم در رابطه با توقف یا ادامه فعالیت شرکت. هزینه بعدی هزینه های کیفیت که برای پیشگیری از تولید محصولات فاقد کیفیت مطلوب و مخارجی که در اثر تولید محصولات بی کیفیت اصطلاحا واقع میشه، ما به اونها هزینه کیفیت میگیم. خود هزینه کیفیت میتونه زیر مجموعه های هزینه تطبیق رو داشته باشه که هزینه تطبیق برای هزینه های پیشگیری و هزینه های ارزیابی به کار گرفته میشه و در مقابل هزینه عدم تطبیق رو داره که میتونه برای هزینه های شکست داخلی یا نقص داخلی و هزینه های شکست خارجی یا نواقصات خارجی رو میتونه در بر داشته باشه. مدیریت هزینه راهبردی و زنجیره ارزش. یکی از اصلی ترین کارهایی که مدیران باید انجام بدن مدیریت هزینه هستش. منظورمون از مدیریت هزینه کارهایی که مدیران انجام میدن تا همزمان با حفظ جلب توجه مشتریان و جلب رضایت مشتریان هزینه ها رو کاهش بدن و اونها رو کنترل بکنن. تمرکز شرکت روی جلب رضایت مشتریه و همه پرسنل و منابع شرکت هدفشون جلب رضایت مشتریه. از اونجایی که به صورت دائمی و روزافزون مباحث راهبردی برای مدیران بیشتر میشه، مدیریت هزینه هم از یه نقش سنتی بیرون میاد و تأکیدش روی مدیریت هزینه راهبردیه. پس مدیریت هزینه راهبردی تهیه اطلاعات مدیریت هزینه برای تسهیل مدیریت راهبردی هستش. اطلاعات مدیریت هزینه کاربردهای متفاوتی رو میتونه برای شرکت داشته باشه. شناخت گروه بندی هزینه های هر محصول یا خدمت قبل از فعالیت های ساخت، در زمان فعالیت ساخت، بعد از فعالیت ساخت، برای ارزیابی راهبردی شرکت برای دست پیدا کردن به مزیت رقابتی و تصمیم گیری اهمیت خاصی داره. آشنایی مدیران با جزئیات هزینه های تحمیل شده توی تمامی مراحل مختلف فعالیت که در زنجیره ارزش سازمان مؤثرن باعث شناسایی فعالیت هایی میشه که بتونیم ارزش اونها رو از طریق تقویت رضایتمندی مشتریان کاهش بدیم.
منظور از زنجیره ارزش مجموعه کارکردها و یک سلسله وظایف سازمانیه که از طریق اون سودمندی یا ارزش برای محصولات یا خدمات ایجاد یا به صورت پیوسته افزایش پیدا میکنه. این کارکردها و وظایف متفاوتن و میتونیم بگیم اولین وظیفه و یکی از مهمترین وظایف اونها تحقیق و توسعه هستش توی فرایند زنجیره ارزش. تحقیق و توسعه مطمئنا میدونید آزمایش نظرات و ایده ها در مورد محصولات و یا فرایندها و به وجود آوردن یا خلق ایده نو در راستای بهبود توی نوآوری، تنوع بخشی، کیفیت، زمان و بهای ساخت محصولات هستش. بعد از این اتفاقات شرکت ها تصمیم میگیرن که آیا اون گستره یا افزایش مقیاس خودشون رو برای تولید انجام بدن یا انجام ندن. موضوع بعدی طراحی محصول یا خدمات یا فرایند ساخته. طراحی محصول فرایند برنامه ریزی و طراحی ایده هایی که در مرحله تحقیق و توسعه در مورد محصول یا فرایند به نتیجه رسیده و توی این بخش از کارکردها ایده ها و نظریات به اجرا تبدیل میشن. تهیه و عرضه منابع بخشی از فعالیت های مختلف مدیرانه که اگرچه لازمه بخشی از منابع از عرضه کننده های خارجی تهیه بشه، این منابع باید به موقع و با کیفیت بالا و به سرعت در اختیار شرکت قرار بگیرن. مرحله بعد تولید یا اجرا هستش. توی این مرحله ایده های طراحی شده که از تحقیق و توسعه به دست اومده بود آماده میشن و در مرحله طراحی اجرا و به مرحله تولید میرسن. این کار مستلزم انجام هماهنگی های لازم و تأمین منابع مورد نیازه که توسط تهیه و عرضه منابع باید تأمین بشه. فرایند بازاریابی مجموع اقداماتیه که برای مشتریان آگاهی به وجود میاره تا مشتریان بالقوه و بالفعل توی زمینه ویژگی‌های محصول ما اطلاعاتی به دست بیارن و محصول ما رو انتخاب بکنن. فرایند توزیع و فروش، فرایند تحویل و ارائه محصولات بازاریابی شده به مشتریان هستش. توی این مرحله زمان و کیفیت تحویل اهمیت خیلی ویژه‌ای داره و در نهایت خدمات پس از فروش که مجموع اقدامات و تسهیلاتی که بعد از فروش محصول بابت کالاهای توزیع شده معمولاً از اونها استفاده میشه. اگر بخوایم در مورد مفاهیم مختلف هزینه محصول بحث بکنیم، هزینه محصول رو یه طیف گسترده‌ای از هزینه ها میتونیم معرفی بکنیم. منظور از هزینه محصول مجموع هزینه هایی که برای هدف خاصی به محصول تخصیص داده میشه. اولین هدف تصمیم قیمت‌گذاریه. برای این هدف هزینه محصول شامل همه هزینه‌هایی که توی زنجیره ارزش برای آماده سازی محصول برای ارائه به مشتریان واقع میشه. هدف بعدی قرارداد با سازمان‌های دولتیه. غالبا سازمان‌های دولتی دستورالعمل‌هایی رو برای اقلام مجاز و غیر مجاز توی محاسبه بهای تمام شده محصول تدوین می‌کنن. مثلا برخی از سازمان‌های دولتی آشکارا هزینه‌های بازاریابی رو از اقلام پرداختنی توی قرارداد حذف می‌کنن و ممکنه فقط بخشی از هزینه‌های تحقیق و توسعه رو قبول بکنن. پس امکان داره طبق یک قرارداد خاص هزینه‌های طراحی و تولید و بخشی از هزینه‌های تحقیق و توسعه قابل پذیرش باشه. و در نهایت تهیه صورت‌های مالی برای گزارشگری خارجی طبق اصول پذیرفته شده حسابداری. اینجا باید به هزینه‌های مرتبط با کالا تمرکز بکنیم، متمرکز بشیم روی هزینه‌های مرتبط با کالا و طبق اصول پذیرفته شده حسابداری فقط هزینه‌های تولید باید به موجودی‌ها تخصیص و توی صورت‌های مالی گزارش داده بشه. 5 طبقه بندی بعدی که در مورد اقلام بهای تمام شده میتونیم داشته باشیم بر اساس گستره عملکردی هستش، یعنی عملکرد مدیران یا عملکرد سیستم این طبقه بندی ها رو ایجاب میکنه. طبقه بندی اول بر اساس وظایف مدیرانه که بر اساس وظایف مدیران بهای تمام شده ساخت یا تولید محصولات و بهای تمام شده عملیات غیر تولیدی در فرایند بهایابی کالاهای تولید شده و کالاهای آماده فروش یا کالاهایی که خریداری شدن و آماده فروش هستن لحاظ میشه.
مورد بعدی بر اساس سهولت ردیابی به محصول یا خدمته که ما میتونیم به دلیل سهولت ردیابی به محصول و خدمت اقلام مستقیم بهای تمام شده و اقلام غیر مستقیم بهای تمام شده رو به منظور بررسی و ردیابی به محصول خاص معرفی بکنیم. بر اساس زمان وزن نمودن اونها از درآمد، یعنی در مقابل درآمد قرار دادن هزینه ها که بهای تمام شده محصول و هزینه های دوره در مقابل بهای تمام شده قرار می گیرن تا ببینیم که زمانی که این مخارج میخوان درآمد زایی داشته باشن هزینه هامون چیا باشن. بر اساس رفتار بهای تمام شده در مقابل تغییرات حجم فعالیت که اقلام متغیر بهای تمام شده و اقلام ثابت بهای تمام شده جزو هزینه هایی هستند که رفتار متفاوتی در برابر تغییرات حجم فعالیت دارند و همچنین اقلام نیمه متغیر بهای تمام شده و در نهایت بر اساس میزان مربوط بودن هزینه هامون در کنترل و تصمیم گیری که میتونیم اقلام قابل کنترل و غیر قابل کنترل بهای تمام شده رو که توی اسلایدهای قبلی توضیح داده شد معرفی بکنیم. اقلام بهای تمام شده استاندارد که بر اساس بودجه بندی و بر اساس برنامه ریزی ها پیش بینی میشه که چه میزان استاندارد وجود داره و ما فرایند تولیدمون اجازه داره تا چه میزان هزینه کرد رو داشته باشه. اقلام تفاضلی بهای تمام شده و اقلام بهای تمام شده از دست رفته یا هزینه های ریخته شده، هزینه های فرصت از دست رفته، اقلام مربوط و نامربوط بهای تمام شده.